بنده مجبور شدم در اون اواخر قطار خودم از پنجره بندازم بیرون، چون نمیشد در داخل قطارم کثیف بود، جوری بود نمیشد نماز خوند که نماز بتوانم. اگر فروش فیلم‌های جیمز باند و جان سخت با رکود مواجه بشه، دلیلش احتمالاً فیلم جدیدی است که سناریست و کارگردان و هنرپیشه نقش اولش سیدعلی روزخون ولی فقیه ارتجاعی. داستانی رو که برای شیرمالی سر یک مش بسیجی یکی از یک کودنتر در مورد پیشرفت‌های نظام آخوندی سر هم کرده ابتدا بشنویم تا ببینیم که حق با من هست یا نه. شما اغلب یادتون نیست قبل از انقلاب رو عجیب بود، هم اینجا هم بعضی جای دیگه ما عراق رفته بودیم، یه سفر عتبات مشرف شدیم، هر کار کردیم برای نماز صبح نایستاد، توقف نکردیم، نمیشد، جوری تنظیم کرده بودن. بنده مجبور شدم در اون اواخر قطار خودم از پنجره بندازم بیرون، چون نمیشد در داخل قطارم کثیف بود، جوری بود نمیشد نماز خوند که نماز بتوانم بخونم. نزدیک ایستگاه بود. بیشتر به فیلم‌های استیون سیگال شباهت داره، احتمالاً اسمش هم باید بذاریم سیدعلی سیگال. علاقمندان نسل قدیم سینما فیلم‌های آخرین قطار گانهیل و سرقت در قطار سراسری اروپا رو باید فراموش بکنن. علاقمندان نسل جدید سینما هم به نظرم میتونن قطار فراری رو بذارن کنار و تنها چیزی که میمونه انتخاب یک اسم هنری برای این سیدعلی روزخون هست که شاید مثلا خوب باشه اسمشو بذاریم باند، تا اگر ازش بپرسن اسمت چیه بگه باند، سیدعلی باند. دشمنی رژیم آخوندی با علم و تکنولوژی حد و مرزی نداره و فکر می‌کنم بر کسی هم پوشیده نیست، اما مثل همه زمینه‌های دیگه از جمله ادبیات و هنر و چیزایی از این قبیل، رژیم دشمنیش به اینجا محدود نمیشه که بزنه و نابود بکنه و ببنده و محدود بکنه و اینها، بلکه میخواد به چنگ بگیره، میخواد مسخ بکنه و همه این امکانات رو در اختیار خودش هم داشته باشه. مثلا همه جای دنیا خب ربات هم خودش شاخص یک پیشرفت تکنولوژیک هست و همین که بعد از اینکه میسازنش میتونن باهاش در عرصه‌های مختلف صنعتی به خصوص کارهایی رو انجام بدن که تا قبلش یا قابل انجام نبوده یا خیلی مشکل و وقتگیر و کند بوده یا هزینه‌های سرسام‌آور می‌طلبیده. بالاخره ازش استفاده بکنن برای پیشبرد بیشتر تکنولوژی و صنعت. اما در مورد رژیم، تلویزیون آخوندی با یک دود و دم بسیار خبر از ساختن ربات هوشمند داد. ببینیم که توی دستگاه آخوندی ربات چه کار میکنه. ربات سورنا به شرکت کنندگان حاضر در جشنواره خلاقیت و نوآوری در عرصه صنعت و معدن خوش آمد گفت. من یکی از مظاهر پیشرفت علم و فناوری در کشور هستم. امروز پیشرفت‌های علمی ایران نگرانی استکبار جهانی را فراهم کرده است. امروز جوانان ایرانی انحصار علمی غرب را شکستند و در عرصه‌های مختلف بر انحصارجویی و سلطه‌طلبی آنها خط بطلان کشیدند و با هیچ قطع نامه‌ای نمی‌توان از اطلاع آن جلوگیری کرد. امسال با شما حرف زدم، تا سال دیگر راه خواهم رفت و امیدوارم که در سالهای آینده هم خودم توسعه پیدا کنم و هم شاهد. اولا این رباتی که ساختن چندان نیازی به ساختن نداشت ظاهرا، چون که خب هر بچه طلبه‌ای هم همین کارهایی که میکنه و همین حرفایی که میزنه رو میزد. ثانیاً این ربات رو میگن تو دانشگاه تهران ساختن، همون دانشگاهی که در همین هفته در اثنای سخنرانی آخوند شیاد خاتمی درش عکس‌های خمینی دجال رو دانشجوها پاره کردن و شعار مرگ بر دیکتاتور دادن. بنابراین در این زمینه هم مجدداً رژیم پرید آخوندی به مثابه دزد ناشی به کاهدون زد. وزیر راه و ترابری رژیم یک جانداری است به نام بهبهانی. این از اوناست که مطابق سنت همیشگی مقامات رژیم حیا رو مدت هاست که قورت داده و اگر به طور معمول میگن یه قلوپ آب هم روش خورده، در مورد این بایستی گفت که چندین دور مال مردم رو روش خورده که هیچ آثاری از شرم و حیا در وجود این پدیده
دیده نمیشه. به جای اینکه از آمار مرگ و میر جاده‌ای در ایران که موضوع مسئولیت مستقیمشه شرم بکنه، برگشت گفت اگر قرار است نتیجه حمل و نقل جاده‌ای به وجود آمدن این همه کشته کشتار باشد، همان بهتر که از شتر استفاده بکنیم. یعنی فراخوان داد به استفاده مجدد از شتر. بعدم به دروغی که در مجلس گفته بود اعتراف کرد و گفت من این نکته را، حالا منظورش مرگ و میر جاده‌ای بسیار پایین در سوئد و بسیار بالا در ایرانه، من این نکته را در سخنان امروزم در مجلس عنوان نکردم چون نگران بودم که نمایندگان یقه مرا بچسبند و بگویند چرا در ایران اینطور است. به قول یکی از دوستان اگر مطابق این طرحی که این مجسمه بلاهت ارائه داده بخوان شتر سواری رو راه بندازن مجدداً، رژیم در این زمینه هم عرضه حل و فصل مسائل رو نخواهد داشت و اون وقت بایستی شاهد این باشیم که علف رو هم جیره بندی میکنه.